سلام، صبحتون بخیر. به کانال خیلی خوش اومدید. واسه یک مسافرت 5000 کیلومتری داریم آماده میشیم با این اسکوتر. شاید موتورسیکلت مناسبی واسه این نوع سفر نباشه، ولی تصمیم گرفتم که حالا تا زمانی که موتور رو عوض بکنیم و این موتور رو ادونچر بگیریم، از طرفی هم چون تعطیلات عید در ایران هست و تعطیل هست و البته یه سری از دوستانم قصد مسافرت رو داشتم و منم بهشون گفتم که منم باهاتون همراه میشم. یه مسافرت 5000 کیلومتری دور ایران داریم و من سعی کردم که موتورسیکلت رو، اسکوتر رو برای این مسافرت آماده بکنم. خب ما مسیرمون رو از سمت همدان به سمت جنوب و سمت خرم‌آباد، استان لرستان، از اونجا به سمت استان خوزستان، از استان خوزستان به سمت شهر شیراز خواهیم رفت. از شیراز میریم به سمت نوار ساحلی جنوب کشور. اون موقع تصمیم خواهیم گرفت که در قشم اقامت بکنیم و یا اینکه حالا به قشم هم سفر بکنیم یا نه. از اون سمت از بندر عباس میایم به سمت کرمان، مسیر رو به سمت شمال ادامه میدیم، احتمالاً از کویر عبور بکنیم و بیایم خودمون رو برسونیم به شمال شرق و سمت شرق نوار شمالی کشور. از اون قسمت هم به سمت غرب ادامه خواهیم داد و در نهایت برمیگردیم به سمت همدان. این حالا این مسیری که الان من روی نقشه دارم به شما میدم تقریبا یک مسیر تقریبیه. حالا ما ممکنه از جاده های متفاوت‌تر یا موقع با توجه به شرایط عبور بکنیم و برآوردمون تقریبا چیزی هولوش 5000 کیلومتر بوده و 50 روز. امیدوارم توی این سفر با ما همراه باشین و جاهای قشنگی از ایران رو با هم دیگه ببینیم. تغییراتی که روی این موتورسیکلت دارم، ترکبند موتورسیکلت رو عوض کردم که ویدیوش رو جلوتر بهتون نشون خواهم داد و من دو تا گزینه دارم برای کلاکاسکت. من یه کلاکاسکت خیلی خوب دارم که فک ثابته، مارک ایندکس هستش، خیلی کلاکاسکت خوبیه، ولی فکر می‌کنم این کلاکاسکت روی این موتورسیکلت شاید خیلی خودش رو قشنگ نشون نده و خیلی جذاب نباشه واسه این موتورسیکلت. به خاطر همین تصمیم گرفتم از این یکی کلاکاسکت هم استفاده کنم که فک جلو نداره، ولی خب خیلی راحت‌تره نسبت به این یکی و از این کلاه استفاده خواهم کرد. این قابلیت وجود نداشت که ما روی این اسکوتر بخوایم باکس ببندیم و من هرچی گشتم پایه هایی که بخوایم روی این موتور باکس ببندیم رو پیدا نکردم. به خاطر همین اومدم از این دوتا استفاده کردم. یه دونه رک‌بک 90 لیتری دارم که چادر و کیسه خواب و یه سری لباسام داخل این هست و نرمه و خوبیش اینه که زمانی که من روی موتور بشینم حتی میتونم یه مقدار بهش تکیه بدم و این روحیه کمرم هم بار میکنه و میتونه راحتی برای من به وجود بیاره. این قسمتی که اینجا هست شما الان قشنگ بهش تکیه دادم و فشاری روی پشتم نیست. هولدر موبایل رو اینجا بس کردم. البته من یه شیلد اینجا داشتم که شیلد رو باز کردم، بخاطر اینکه ارتفاع شیلد من خیلی بلند بود و میتونست فشار باد باعث بشه که این موتور 150 سی سی برقدر قدرت زیادی نداره. اگه این شیلد اینجا بمون باعث میشد که حالا باد به من نخوره، ولی از این طرفی فشار هوا جلوی حرکت موتورسیکلت رو میگرفت و به خاطر همین من تصمیم گرفتم اون شیلد رو باز کنم. هولدر موبایلم رو اینجا برقرار کردم که موبایلم رو اینجا میذارم. اینجا یه پورت یو اس بی دارم که برای شارژ وسایلم میتونم ازش استفاده کنم. این باکس وسایل خوراک و آشپزخونه رو داخلش داره. خیلی راحت اینطور باز میشه. اینجا ظرف و ظروف هم هست، بخاری دارم که ازش به عنوان اجاق هم میتونم استفاده کنم. کپسولای ایپیمو دارم و اینجا یه سری مواد غذایی خشک گذاشتم، یه سری کنسرو و اینا هم میخرم اینجا میذارم و این کامل
بسته میشه و این تخته رو من اضافه کردم روی این ترکبند که چون که مقدار فضایی که ترکبند داشت خیلی نازک بود و این چون حجم بزرگی داره خواستم فشار خیلی زیادی به این وارد نشه، یه تخته رو روش پیچ و مهره کردم و این باکس رو کامل روی این تخته فیکس میکنم و میبندمش. و از طرف دیگه یک داستانی وجود داره این وسط. بذارید من دوربین رو اینجا قرار بدم. این موتور باکش 5 لیتر بنزین میگیره و با 5 لیتر بنزینش تقریبا 200 کیلومتر مسافتش رو میتونه طی کنه. حالا ما نیاز داریم که هر 170 کیلومتر 180 کیلومتر بنزین بزنیم. و نکته‌ای که توی این موتورسیکلت هست اینه که زمانی که شما میخواید بنزین بزنید، حالا اینجوری موتور بسته شده و پاک شده، باک بنزین زیر هستش. من اینجا کامل میبندم روی ترکبندی که براش درست کردم و ثابت میشه و تکون نمیخوره. ولی اینجا نمیبندم به خاطر اینکه وزن خیلی زیادی نداره و از طرف وقتی هم که خودم میشینم بهش تکیه میدم. حالا ممکنه نهایتاً با یک کش اینو ببندمش به دو طرف، ولی خیلی ثابت و فیکس اینو نمیبندمش. هر وقت بخوایم تو پمپ بنزین بزنیم کش رو باز میکنیم، این رو از اینجا برمی‌داریم میزنیم این بالا و دسترسی پیدا میکنیم به باکمون برای اینکه بتونیم بنزین بزنیم. چون که هر بار برای بنزین زدن نیازی که این صندلی باز و بسته بشه، اصلا نمیتونم چیزی که اینجا به صورت دائمی ببندم، چون نیاز دارم که این باز بشه. و زمانی که بنزینم رو بستم دوباره این بک رو اینجا قرار میدم و اینطوری میتونم راحت بنزین بزنم، چون اگه سولیه رو ببندم اصلا مشکل برام وجود میاد. یک فضایی هم اینجا دارم که یه سری ابزار رو آچارانه گذاشتم. یک گالون 1 لیتری دارم که بنزین زاپاس رو توش نگه میدارم که بنزین داشته باشیم برای مبادا و یه سری وسایل دیگه هم اینجا میزنیم و در انتها دوباره زمانی که بنزینمون رو زدیم این بک رو اینجا قرار میدیم، کشش رو دوباره میبندیم و سوار میشیم و ادامه مسیرمون رو خواهیم رفت. امیدوارم توی این سفر با ما همراه باشید. قراره خیلی از شهرهای ایران رو بگردیم. سعی می‌کنم ویدیوهای خوب براتون ضبط کنم، براتون بذارم که از دیدن این سفر لذت ببرید. پس لطفاً توی این سفر با من همراه باشید. لایک یادتون نره، کامنت یادتون نره و البته سابسکرایب رو می‌کنید. And also I want to say in English language, if you watching this channel in another country and you like to speak in English, please comment it. And also I can speak Persian by English subtitle, and I can speak in English if you want. So tell me, do you interested by speaking Persian or English? It's important to know about that. فعلا تا اینجای کار ویدیوها رو به صورت زبان فارسی ضبط کردیم، ولی خب میتونیم از این به بعد انگلیسی هم صحبت کنیم برای دوستانی که خارج از کشور هستن و اگر انگلیسی صحبت بکنیم زیرنویس فارسی رو قرار میدیم و اگر فارسی صحبت بکنیم زیرنویس انگلیسی رو خواهیم گذاشت. پس میبینیمتون در سفر. مراقب خودتون باشید.